سالی گذشت تا رسیدم به اینجا. حمایتی نبود ولی بودم توی این کار. همه بهم میگفتن عمرن نمیشه ولی خندیدم و تو تنهایی پلی کردم بیت باز. هرچی که میدیدم و مینوشتمش اصلا من کارم اینه سختی ها رو میطلبم. ای فکر میکردن اونی که زندگیشی پاپ خیلی ساده واسه همین چیزا میگذره از عشقش. نه واسه من هرچی که سخت‌تر قشنگه. به نظرم هرچی ضربه زد این مورد پسنده. من کار خودمو میکنم چون که سیم وصل میرسم به هرچی میخوام. وقتی که حواسا پرته دوباره بر میگردم. از اولم میخورده عصبی ترم و ردتر عقب نمیرم حتی اگه دیدم لنگم. به همه نشون میدم یه رو چی دارم تو چنتم. یادم به تنهایی من را میرفتم تو خیابون. به نظرت چه چیزایی تو گوش من پلی بود. ترکای رپی رو تزریق میکردم به خودم. بالر میآوردم انگاری زدم ردبول. چند سالی میشه که اینجا میزنم ای زور. گنده کردن رپری که اومد و چرت خوند. از پول بابا خوندش اثرات هیز بود. اگه تو مخاطبی بیا به این چیزا فکر کن. رپ تا میتونه مدرسه باشه نواسه دور دا بگیری جلو آینه بعدم بگی لایک کن. فرنگ ایپا با همین کاراتون چاک خورد. خواهشن این کارای چیپو بگی فاکتور. هرچی با سختی ما ساختیمش باد برد ولی یعنو پشت همین مثل کاغذ کاربن. نمیذاریم احترامشو کنی تابلو. ما ادامه میدیم تا بریم جلوی باسپورس.